حالا این هست. حالا ما کم کم این آبا میریزیم که یک دفعه آب یه جا نریزیم که خمیر شول شه یا نتونیم دیگه کدش کنیم. یه همجور ورزش میدیم تا لطیف شه. مثلا اونجا یه ساعت بشه دو سفره میره روش ترک اینجا تو مشخص میشه الان تا دیگه کارش نداره وقتی که بریم نه روش ترک میشه تو پف میکنیم. دو ساعت میشه. الان 2 ساعت شده که این خمیر دیگه چونه بوده. الان برمیاریم و دیگه خمیر پفته باشه بگیریم و الان بینید پف کده آمده بالا. دستان که میتونه میاد بالا. اینجوری که من میشه که خمیر بیاریم. الان دیگه برچش میده و خمیر به دست نچسبه، دست آب نبریزه. همین دست خیس میکنیم که خمیر به دست نچسبه. تو آتش رو تمیز میکنیم. نه گرفتم ها. این پاچه هر جایی که میزنم خاموش میشه. خود داره باید تکشم میزنم. برش بسته بشه تا 20 دقیقه که قشنگ الان تمام تاییده آماده برای پختی. انزه گرده چونه بتونه پنش کنم انزه چیکی دیش این تنور هم مثل اون تنور هم که چون نکنم زنم اونجا دیگه هم
سفت نشه، مثل که نون قرمه زنه اینجور میشه. سرخ شده من تخمش کنه. به چی شده هر کسی یک کسی موقع نهش کلوفتر رو کشه مثلا زیاد ماسکش نمیشه. الان بیدرش بس بیدر برسیم. میگم تنور چیشی بود چون نمی‌کردیم میذاشتیم کنارو تا وقتی که دیگه یکی دیگه آماده برداشت. الان این تنور رو نمیشه چون یکی نظر میاد همین تو کنش کن. سرعت کنم که مشکل تیری نشه توف کنه بیا بالا حتما باید روی سلاخ کنم. بره زشت